خیلیاتون تجربه کسب کردین و از لول مبتدی دیگه الان گذشتین. مهارت و دانش خیلی زیادی کسب کردین که این مهارت و دانش داره توسط کارصدایی که تا الان شما رو همراهی کرده محدود میشه و اون سد راهتون شده که یه لول پیشرفت کنید. میکروفون بهتری خریدین، اسپیکر مانیتورینگ بهتری خریدین، آکوستیکتون رو حرفه‌ای تر کردین و الان دنبال یک کانورتر و کارصدای بهتر هستین. همینطور خواننده از شما نیازهای جدیدتری داره. کلی افکت از شما میخواد که انجام اون افکت‌ها، پیاده سازی اون افکت‌ها در زمان اجرای زنده با کارصدای قبلیتون ایجاد تأخیر میکنه. خلاصه این نیازها معمولاً توسط کارصداهای 2 یا 3 هزار دلاری و حتی بیشتر برآورده میشن، ولی خب بودجه این کارو ندارین که بخواین انقدر هزینه کنید که از اون لول مبتدی یک لول بیاین بالا یا وارد لول نیمه حرفه‌ای بشین. انتلوپ آدیو، زنکوادرو، خودم نمیدونم تو کدوم لول قرارش بدم، تو لول حرفه‌ای یا نیمه حرفه‌ای، چون واقعا یه سری جاهاشو که می‌خوایم بررسی کنیم با هم دیگه می‌بینیم امکانات کاملا یه کارصدای حرفه‌ای رو داره، ولی به قیمتش و یه سری نکات دیگه میرسیم می‌بینیم نه، میتونیم تو لول نیمه حرفه‌ای قرارش بدیم. می‌خوایم بریم با انتلوپ زنکوادرو تو این اپیزود آشنا بشیم، معرفیش کنیم کاملا. شاید در این اپیزود بتونیم صداشم بگیریم. اگر طولانی شد یه اپیزود دیگه اختصاص میدیم برای کنترل پنل نصب کردنش و روش کار کردن با این کارصدا. فقط یه چیزی رو همینجا بگم، خودم خیلی برای ذوق دارم. این اولین کارصداییه که من دیدم که میتونه به 2 تا سیستم در یک زمان وصل بشه و روی 2 تا سیستم با سامپل مختلف رکورد کنه. خیلی عجیب غریبه این کار. بریم ببینیم زنکوادرو چه کارهایی برامون انجام میده. در اپیزودهای مختلف افرادی رو معرفی کردیم جدا از این که باعث تشکیل یک کمپانی بسیار خوب شدن، یک محصولات بسیار خوب شدن، اختراعات و نوآوری هاشون باعث شده بقیه کمپانی ها هم یک لول ارتقا پیدا کنن. جای پاشون رو سفت کردن در تاریخ صنعت صدا. آقای ایگور لوین یکی از اون افراده. براشون یک اپیزود کامل در کانال داریم با عنوان انتلوپ آدیو. برین حتما اون ویدیو رو ببینید. یک اشاره های کوچیکی میکنم برای افرادی که ویدیو رو ندیدن و میخوان حالا یک کارصدای نیمه حرفه‌ای از این کمپانی بخرن. آقای ایگور لوین به مستر کلاک معروفه در دنیا. اصلا راهشون از اینجا شروع شد. طراحی خاصشون در کلاک باعث شد که کانورترهای بقیه کمپانی هم دقیق‌تر و بهتر کار کنن. صدایی با جیتر کمتر تولید بشه. کانورتور دقتش بره بالاتر. همینطور نوآوری اتمیک کلاک از این کمپانی باعث شد مستر کلاکی تولید بشه که تا 10 مگاهرتز دقت داشته باشه. واقعا عجیب غریبه. قیمتش هم خیلی زیاده. اینا رو تو اون ویدیو توضیح دادیم، برین نمونه‌هاشو ببینید. و همینطور در های فای کانورتر و امپ هایی تولید کردن که باعث شده گرونترین اسپیکرهای های فای صدای بهتری بدن. در کارصدا هم همونطور که اشاره بهشون کردیم و حتی یک ویدیو در مورد گلکسی 64 ساختیم در کانال که میشه گفت تقریبا گرونترین کارصدای موجود در ایران هست، نشون داده که میتونه کارصدای فوق حرفه‌ای تولید کنه و سری گلکسیش پای ثابت استودیوهای اتموس بشه. ما گلکسی 64 و گلکسی 32 رو در مجموعه تکنیک نصب و راه اندازی کردیم. قلب تپنده همین استودیو آدیو مک هم اورایون 32 هستش که باعث شده همه این دستگاه آنالوگ راحت با هم دیگه کانکت بشن. آقای ایگور لوین یکی از افراد باهوش صنعت صداست که نیاز مهندسین رو کاملا بررسی کرده و تونسته برای خیلی هاشون راه حل‌های نوینی ارائه بده. این چند جمله یک اشاره کوتاه بود به این کمپانی. بریم ببینیم ارزون ترین کارصدای این کمپانی چیه؟ چجوری اومده اون همه علم و دانشو از کلاک، از کارصدا، از های فای همه رو جمع کرده داخل یک کارصدا و با قیمت زیر $1000 باعث شده افراد خیلی زیادی کیفیت یک کارصدای $10,000 رو داخل استودیوشون داشته باشن. در ویدیو ورد یک کارصدای خانگی اشاره کردیم که زیاد به کانورتور نمیخوایم اهمیت بدیم. این کارصدا قراره کارمون رو راه بندازه و خیلی راحت در همه مراحل
کمکیار اون فرد مبتدی باشه، اون مهندس مبتدی باشه. ولی اینجا برعکس، اول از کانورتر میخوام شروع کنم. همونطور که گفتم آکوستیکتون بهتر شده، میکروفونتون بهتر شده، اسپیکر مانیتورینگتون بهتر شده، حالا کانورتر نیاز دارین که بیاد اون دقت بهتر رو بهتون نشون بده. قبلا اشاره کردیم که به طور معمول یک عدد معمول بخوایم بگیم، داینامیک رنج 115 دیبی و توتال هارمونی دیستورشن به علاوه نویز منفی 110 دیبی میتونه شروعی باشه برای کارصداهای حرفه‌ای و نیمه حرفه‌ای. حالا یک کارصدای $750 داریم که دقت کانورتراش به این ترتیبه. اول از مانیتور آوتپوتش شروع میکنم. توی این قسمت مانیتور آوتپوتش رو میبینید. داینامیک رنج 130 دیبی و توتال هارمونی دیستورشن به علاوه نویز منفی 115 دیبی، شدت جریان مثبت 20 دیبیو. واقعا اعدادش شگفت زده میکنه همه رو. این کانورتر در کارصداهای $2,000 دیده میشه، توی سری آپولوها، توی سری حرفه‌ای‌های انتلوپ، توی گلکسی 32 دیده میشه. این کانورتر الان اومدن داخل این دستگاه قرارش دادن. تنها تفاوتش اون مثبت 20 دیبیو هستش. توی ویدیوی اولین اشتباه در استودیو سطح سیگنال ها رو برای شما اشاره کردیم. گفتیم که 0 dBFS DAW تون برابر با مثبت 24 dBu در استودیو حرفه‌ای، در تجهیزات حرفه‌ای هستش. ولی ما مثبت 18 dBu و مثبت 20 dBu هم داریم که معمولاً تو لول خونگی و نیمه حرفه‌ای استفاده میشن. فقط این مشخصه هستش که میتونیم بگیم خب این کارصدا میتونه تو لول نیمه حرفه‌ای قرار بگیره، برای اینکه اسپیکر مانیتورهایی که دارین مثبت 20 dBu براشون کامله. البته همینم بگم در مثلا کمپانی‌های مثل آرمی هم تا UFX تریش هنوز مثبت 18 دیبیو هستش قدرت جریان مانیتور آوتپوتش. از مثبت 24 دیگه حرفه‌ای حساب میشن. حالا فکر میکنید این 4 دیبیو عدد کمیه، ولی اینجاست که باعث میشه یک دستگاه آنالوگ، یک مسترینگ کامپرسر، همون شادو هیرزی که ویدیوشو خیلیاتون دوست داشتین، اونجاست که داره هدروم آنالوگش کار میکنه و اگر کارصدای شما یا کانورتر شما از مثبت 24 ساپورت نکنه، داره یه تعدادی، یه مقداری از اون هدروم آنالوگی که کلی براش هزینه کردین تا به دستش بیارین رو میذاره کنار. به این نکته دقت کنید. اگر کارصداتون تنظیمی داره که میتونید خروجی لاین ها و خروجی مانیتورتون رو تغییر بدین، حتما تو حد اکثرش بذارین اگر دیوایس آنالوگ داخل استودیوتون هست. کانورتور AD و همینطور ورودی میکروفون این دستگاه 122 دیبی داینامیک رنج داره، منفی 116 دیبی توتال هارمونی دیستورشن به علاوه نویزش هست، تا 75 دیبی میتونه به شما گین بده و شدت جریان مثبت 20 دیبیو هم تحمل میکنه. در مقابل داینامیک رنج ورودی فکر کنم فقط MT48 که الان دیگه واقعا زیاده. تو ویدیو MT48 حتما به این موضوع اشاره کردیم، اونو ببینید، چیزی به پای اون هنوز نرسیده. ولی 122 دیبی رو داخل کانورتور کارصداهای دیگه هم میبینیم، داخل آپولوها میبینیم، داخل خود انتلوپ سریای حرفه‌ایش داریم میبینیم. نویزش هم منفی 116 است، فوق العاده است برای رکورد میکروفون. نکته‌ای که اینجا داره اون 75 دیبی هستش برای گین که در ویدیو میکروفون‌های داینامیک بهش اشاره کردیم. به نظر ما بهترین قدرت پری امپ مثبت 75 هست که بتونید میکروفون‌های داینامیک رو بدون نویزش منفی 116 است، خیلی کمه، بدون نویز از این میکروفون‌ها بدون اینکه دستگاه بوستری تهیه بکنید بتونید رکورد بگیرین. SM7B همتون عاشقشین، بزرگترین خواننده‌های دنیا باهاش رکورد میکنن، اونو میتونید مستقیم به این کارصدا بس کنید و راحت باهاش رکورد بگیرید. نکته بعدی که در کارصداها مهم بود، چه توی استودیو خونگی، چه نیمه حرفه‌ای، چه حرفه‌ای، کیفیت هدفون آوتپوت اون کارصدا هستش. 118 دیبی داینامیک رنج داره با 10 اوم آوتپوت ایمپدنس. 10 اوم آوتپوت ایمپدنس کاملا داخل هدفون‌ها بهش پرداختیم در چندین ویدیو. راحت شما میتونید هر هدفونی تا 250 اوم یا حتی 600 اوم به این دستگاه کانکت بکنید. داینامیک رنجش هم مناسبه و اونا رو راحت میتونه درایو کنه. البته هنوز نمیتونه رقیب خیلی نزدیک به خودش، یعنی اپوجی دوئت تیری رو بگیره. اپوجی دوئت تیری
هم داینامیک رنجش بالاتره روی خروجی هدفون، هم اوهمش تقریبا نیر زیروه که دیگه فوق العاده است. یه ویدیو در مورد ساختیم بهترین کارساز برای میکس با هدفون، اون ویدیو رو ببینید. تو اون ویدیو اپوجی دوئتری رو معرفی کردیم. کلا 14 تا اینپوت داره، 4 تا پری امپ، 2 تاش جلو هستش، 2 تا پشت دستگاه. این 4 تا پری امپ هم میتونن لاین و میکروفون باشن، ولی 2 تا جلویی‌ها میتونه گیتار یا هایزی هم باشه. 2 تا ورودی SPDIF روی دستگاه هست و 8 تا ورودی ایدت. پری امپ های این دستگاه دیسکریت هستن. تو ویدیو پری امپ ها اینا رو توضیح دادیم. یعنی فقط از یک اپ امپ ساخته نشدن. تو این دستگاه 6 تا ترانزیستور پشت سر هم قرار گرفتن و پری امپ رو تشکیل دادن که نشون میده یکی از بهترین پری امپ ها تو رنج نیمه حرفه‌ایه. خیلی از بچه‌ها، من این ریویو رو واقعا از دوستان عزیزم گرفتم که پری امپ فوق العاده ای داره این دستگاه و به دلیل پری امپش با این رنج قیمت اینو خریداری میکنن. اگر به ورودی ایدت داخل استودیوتون نیاز دارین، این کارصدا ارزون ترینی هستش که یک ورودی ایدت 8 لاین براتون میتونه فراهم کنه. پس میتونین روی زنکوادرو برای این کار حساب کنید. کلا 10 تا خروجی داره که 4 تا خروجی آنالوگ هستش، 2 تا SPDIF و 2 تا هدفون. خروجی‌های هدفون این کارصدا میتونه گین و حتی میکس جداگونه ای داشته باشه. اینا حتما توی کنترل پنل بهش اشاره میکنیم. یکی از امکانات خیلی مهم این کارصدا هستش که همون روتینگیه که انتلوپ خیلی بهش معروفه. توی همه کارصداش FPGA استفاده میکنه برای روتینگ. اون روی هدفون و روی مانیتور میکسش هم کار میکنه. یک امکان جدیدی که در کارصداهای تولید مثلا این 4-5 سال گذشته داریم میبینیم DC کوپل آوتپوت هست یا اینپوت. همه سیگنال ها و همه جریان ها در دنیای صدای آنالوگ AC هستن که یک موج سینوسی رو تشکیل میده، ولی این کار صدا میتونه تغییر کنه به DC. کجا استفاده میشه؟ دوستانی که دیجی هستن، دوستانی که سینتیسایزر آنالوگ زیاد دارن و CV کنترل میخوان، کنترل ولتاژ میخوان برای عملیاتی که داخل اون سینتیسایزرشون و دستگاه دیجیشون نیاز دارن، میتونن فعال کنن این دکمه رو و از خروجی های این دستگاه با عنوان CV استفاده کنن برای سینتیسایزرشون. در ویدیوی کارصدای خانگی یا همون ولت یه اشاره کردیم به راحتی کاربری کارت صدا. در لول های نیمه حرفه‌ای و حرفه‌ای انقدر عملیات، انقدر کارهایی که این کارصدا انجام میده زیاد میشه که دیگه روی دستگاه جایی نمیمونه برای هر چیزی دکمه بذارن. مثلا برای هر ورودی پری امپ دکمه فانتوم پاور بذارن و گین بذارن. معمولا دکمه هاش مولتی فانکشن میشه. هر کلید رو خودش چند تا کار رو انجام میده، یه دونه ناب قرار میدن و سلکتورهای مختلف. تو بعضی مدل ها حتی مانیتورش تاچ هستش. البته این مدل از کارصداهای زنکوادرو مانیتورش تاچ اسکرین نیستش، ولی یه دونه ناب داره. حالا توی ویدیوی دوم به شما نشون خواهم داد که با همین یه دونه ناب تنظیمات ورودی ها و خروجی ها، حتی میوت شدن، حتی گین سند، خروجی هدفون، همه چی رو میتونید با همون یه دونه ناب انجام بدین. این دیگه از این به بعد در کارصدای حرفه‌ای نهادینه میشه. همشون دکمه هاشون کمن، دکمه ها چند تا کار رو انجام میده. کانورترها، ورودی خروجی و یه سری اطلاعات اولیه این کارصدا رو تا الان با هم دیگه مرور کردیم. میرسیم به چیزی که اصلا انتلوپ آدیو بابت اون موضوع متولد شد، یا همون کلاک. انتلوپ آدیو توی ارزون ترین کارصداش هم بهترین کلاکی که تو برادران بزرگتر این کارصدا داره استفاده میکنه رو به کار برده. نسل 4 AFC 64 بیت یا Acoustically Focused Clocking داخل این کارصدا استفاده شده. این AFC یک خلاصه ای از روش رفتار کلاک کارصداهای آنتلوپ یا اصلا مستر کلاک های آنتلوپ هست. یعنی توش خیلی دقت کرده آقای ایگور که صدا علاوه آکوستیکی برای اون هنرمند زندگی و اون گرما رو داشته باشه، صدا دیجیتال نشه. شاید کمتر دقت کرده به اعداد ارقام. البته حتما کلاکی که بخواد همچین خصوصیتی داشته باشه اعداد ارقام خیلی خوبی هم داره، ولی بیشتر فوکوسش روی اون صدا بوده. توی نسل 4 از تکنولوژی جدیدی استفاده کردن، تکنولوژی DDS یا Direct Digital Synthetic. توی این کلاک دیگه از یک اسیلاتور آنالوگ استفاده نشده، کاملا
دیجیتال هست کلاکش. این باعث میشه که کمترین خطا و بیشترین دقت رو داشته باشه کلاک. این نسل جدید کلاک ها انقدر این DDS خوب شده که حتی کمپانی‌های دیگه هم دارن ازش استفاده میکنن. مثلا کمپانی آرمی اومده اینو بغل همون کلاک آنالوگ قدیمی قرار داده و اسم FS روش گذاشته. کلاک داخل این کارصداها توسط پردازنده FPGA داره جنریت میشه. FPGA رو در ویدیوی پردازنده ها تفاوت FPGA و DSP و CPU رو کاملا براتون شرح دادیم. همه کارصداهای انتلوپ یکی از نقاط قوتشون اینه که میگه ما FPGA مخصوص خودمون رو طراحی کردیم و تو این نسل‌های جدیدش میبینیم حتی FPGA داره کلاک این کارصدا هم جنریت میکنه. اون عدد 64 بیتی که گفتم باعث میشه کلاک این دستگاه تا 384 کیلوهرتز دقت داشته باشه، چیزی که در صدای DSC داریم ازش کمک میگیریم. حالا در مورد DSC هم ویدیو زیاد ساختیم. بدونید که کانورتورهای این نسل و کلا کارصداهای حرفه‌ای این نسلی که الان داریم باش کار میکنیم همشون دلتا سیگما کار میکنن. در ویدیو سامپل ریت ها به این دلتا سیگما هم پرداختیم و این FPGA و این کلاک جدید کاملا میتونه کانورتوری که دلتا سیگما داره کار میکنه رو دقیق و مرتب راه اندازی بکنه. در مورد دایرکت مانیتورینگ کاملا توضیح دادیم. یکی از نیازهایی هستش که توی استودیوها الان خیلی کمک میکنه به بدون دیلی انجام دادن خیلی از کارا. تو کارصداهای خونگی این فقط محدود میشد به رود کردن ورودی به خروجی توسط یک دکمه یا یک ناب. توی کارصداهای نیمه حرفه‌ای همونطور که اول ویدیو به شما توضیح دادم دیگه خواننده از شما افکت میخواد، از شما ریورب میخواد یا حتی کامپرسر میخواد که توی گوشش صدای فاینال تری رو بشنوه. خیلی درگیر این تأخیر هستین، مجبورین پروژه های محدود تری باز کنید. ولی اگر اون کارصدا با پردازشگر خودش بتونه ریل تایم این افکت رو براتون به وجود بیاره، بسیار بسیار راحت هستین در مرحله رکورد. در مورد FPGA و DSP توضیح دادیم، گفتیم بهترین کارصداها این دوتا رو کنار هم دارن. FPGA دارن برای رود کردن ورودی خروجی ها به هم دیگه و DSP دارن برای پردازش یه سری پلاگین ها که اون DSP خیلی سریعتر از CPU کامپیوتر شما کار میکنه به دلیل اینکه ساخته شده برای اینکه یک عمل رو خیلی سریع انجام بده. FPGA ساخته شده بود چند عمل و چند روتینگ رو در آن واحد و بلادرنگ براتون انجام بده. این دوتا اومدن با هم دیگه اینجا، هم میتونید سریع روت بکنید، هم میتونید روش افکت پردازش بکنید. در مورد افکتاش الان میخوایم صحبت کنیم. کارصدای زن کوادرو یک FPGA و یک DSP داره که در کنار هم میتونن 48 تا افکت رو به صورت ریل تایم براتون پردازش بکنن. افکت های بسیار زیادی داره کمپانی انتلوپ، میشه از 1176 STA لول که توی شادو هیلز بهش اشاره کردیم، RCA BA31 یک پریامپ قدیمی به تیوب هستش، جیراف آدیو تیوب پریامپ، پولتک باندل کل دستگاه های کمپانی پولتک رو داخل خودش داره، اکولایزر، لو شپ هال شلفش و اکسپندر، گیت، EQ های مختلف، 11 تا گیتار امپ، 11 تا گیتار کابینت و تیونر. 37 تا پلاگین. وقتی شما این دستگاه رو خریداری میکنید 37 تا پلاگین به شما رایگان تحویل داده میشه که مجموعه ای از این افکت هست. یک ریورب خیلی معروف داره انتلوپ، روی همه کارصداهاش از اول این ریورب گذاشته بود، آورا ورب، که میتونه روی 16 لاین با مقدار سند و پن مختلف ریورب جنریت کنه براتون و این رو میتونید برای هر خروجی هدفون به صورت جداگانه میکس بکنید. این یکی از امکانات خیلی خوبیه که دیگه از شر ریورب خلاص میشین برای اینکه بخواید ریل تایم داخل DAW ریورب بدین به گوش خواننده. یکی از کارهای FPGA این هست که به شما امکان میده دو نوع روت داشته باشین. یک روتینگو از توسط همه این پلاگین ها در کنار هم یک چین رکورد خاصی درست کنین برای خودتون، ریورب بدین، کامپرس بدین و همینطور اکولایز کنید. هم این صدای پردازش شده رو رکورد کنید و مانیتور کنید برای گوش خواننده و نوازنده، هم
صدای خام رو رکورد کنید در آن واحد. اینجاست که FPGA و DSP بغل هم معجزه میکنن که داخل کارصداهای دیگه هم میبینید مثلا کمپانی یونیورسال آدیو DSP های بسیار قوی داره، یه دونه FPGA داره. توی مدل‌های مختلف کمپانی انتلوپ ممکنه تا 2 تا FPGA باشه و تا 6 تا DSP. تا همینجا این کارصدا ثابت کرده که میتونه یکی از بهترین انتخابا باشه برای آپدیت شما از لول مبتدی به نیمه حرفه‌ای. کانورتور قوی، خروجی هدفون خوب، کلاک بسیار دقیق و FPGA DSP که همون مجموعه پردازنده میشه. حالا میخوام یک نوآوری دیگر رو به شما معرفی کنیم، همون که من خیلی خودم ذوق کرده بودم چون تا حالا همچین چیزی در کارصداها ندیده بودم. وصل شدن همزمان یک کارصدا توسط یک نوع اینترفیس به 2 دستگاه همزمان. این 2 دستگاه میتونن 2 تا کامپیوتر باشن یا یک موبایل و یک کامپیوتر باشه. در پشت کارصدا 2 تا پورت USB-C میبینید که با شماره های 1 و 2 شماره گذاری شدن. یه دونه عکس پاور هم بغل یه دونش هست، بغل شماره 2 هستش. از شماره 1 شروع میکنیم. پورت شماره 1 همون پورت اصلی کارصداست. کارصدا رو روشن میکنه. 16 لاین پلی بک و رکورد در اختیارتون میذاره. 24 بیت 192 کیلوهرتز، همون پورت اصلی کارت صدا. یک امکان خیلی خوبه در کارصدای ورد به شما معرفی کردم، اونم این که در بسیاری از دستگاه‌ها بدون نصب درایور میتونه کارصدا کار کنه. اون چیزیه که انتلوپ روی پورت شماره 2 در اختیار شما میذاره. پورت 2 از تکنولوژی UAC2 استفاده میکنه. پروتکلی هستش که امکان میده به تبلت و به آیفون و به اندروید و حتی به کامپیوتر نصب بشه بدون درایور، 2 ورودی و 2 خروجی در اختیارتون بذاره. جالبش اینجاست که در نگاه اول میگیم خب یک کارصدا یک کلاک داره و باید حالا اگر به 2 تا دستگاه هم وصل میشه اینا حتما سامپل ریتاشون مثل هم باشه. این موضوع رو در کارصداهایی مثل گلکسی 64 هم دیدیم. میتونه مدی وصل بشه، میتونه دنته وصل بشه، میتونه تاندربولت وصل بشه، ولی یک اینترفیس نیستن اونا و اونا حتما باید یک سامپل ریت رو رعایت کنن. توی این کارصدا برای اولین بار 2 دستگاه با 2 سامپل ریت مختلف میتونن کار کنن، چون کلاکش دیجیتال شده و طریق FPGA داره پردازش میشه. یک پورت اولی میتونه 4400 کار کنه، پورت دوم 96 کار کنه، اصلا با هم دیگه هیچ ربطی ندارن. این یک معجزه است. احتمالاً در کارصداهای آینده هم از کمپانی‌های دیگه هم این اتفاقو میبینید. اگر از پورت شماره 2 این دستگاه رو وصل کردیم به موبایل و تبلت، روشن شد و کار کرد، عالی. اگر روشن نشد از پورت شماره 1 میتونید یک آداپتر بهش وصل کنید، 5 ولت همه موبایل ها، و این دستگاه رو روشن بکنه و اون براش برق فراهم کنه. پورت شماره 2 دیتا رو به اون تبلت یا آیفون یا حتی کامپیوتر دوم انتقال بده. وجود این 2 اینترفیس که با هم دیگه کار میکنن ستاپ های خیلی عجیب غریبی میتونه برای شما وجود بیاره. مثلا میگم میتونید از پورت شماره 1 وصل کنید به DAW تون، مولتی چنل داشته باشین، کلی حالا لاین، ورودی های مختلف. پورت 2 رو وصل کنید به یک تبلت و چیزی که داره از پورت 1 پلی بک میشه به پورت 2 استریم میشه، به علاوه میکروفونی که میخواین رو صحبت کنید. مثلا میخواین روی اینستاگرام لایو بذارین، روی یوتیوب لایو بذارین، این موضوع همیشه بود. یا مثلا رو کلاب هاوس خیلی ها دوست داشتن موزیکشون پخش بشه، روش هم لایو صحبت کنن. این پلی بک نرم افزار و تصویرشون و صداشون این تأخیری نداشته باشه. این یک چین بسیار ساده است برای استفاده از این 2 پورت. امکانات خیلی زیادی میده ولی بیشتر برای استریم کردن استفاده میشه. حالا در ویدیویی که پنل رو به شما نشون میدم حتی این دستگاه قابلیت لوپ بک هم داره، یعنی چیزی که برای مانیتور میکس های 2 تا هدفون و خروجی اسپیکر مانیتورینگ شما میکس کردین همون برگرده داخل کارصدا از مثلا ورودی 7 تا 8 که ورودی فیزیکالی براشون نداریم داخل DAW رکورد بشه. به این میگن لوپ بک کردن که خیلی برای استریم مناسبه. میتونید بگیم مثلا اسکایپ یا هر نرم افزار استریم دیگه‌ای از ورودی 7 تا 8 صداشو بگیره. این یکی از امکاناتشه. جدا از این شما 2 تا پورت هم دارین که اصلا در 2 تا دستگاه مختلف میتونین این کارو انجام بدید. در ویدیو بعدی نصب کردن کارصدا رو می‌خوایم با هم بریم جلو. توضیحات پنل و خیلی از دوستان هستن که این کارصدا رو میخرن
عددش مناسبه، خیلی از دوستان تهیه میکنن و نمیتونن با این پنل از امکانات کامل این کارصدا استفاده کنن. خیلی هاتون فقط به عنوان یک کارصدای ساده که حالا کانورتور بهتر داره دارین ازش استفاده میکنید، ولی قدرت این کارصداهای نیمه حرفه‌ای که داخلشون FPGA و DSP دارن جایی معلوم میشه که با پنلش بتونید خوب کار بکنید. اینا رو داخل یک ویدیو دیگه با هم دیگه مرور خواهیم کرد. اگر بشه از یک خواننده نوازنده هم دعوت میکنیم که اون ماجرای پلی بک و اون ماجرای افکت و ریورب ریل تایم رو با هم دیگه ببینیم در ویدیو. ارادتمند.